یه تیکه از ورقه صلحی که امام حسن صلوات الله علیه نوشتن یا به امرشون نوشته شد که حضرت می‌فرمودن و می‌نوشتن، این بود. اولش این بود که عمل به قرآن کریم بکنه معاویه، نکرد. دویمش این بود به سنت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله عمل کنه که نکرد. سیومش این بود که معاویه برای بعد خودش حق نداشته باشه کسی را تعیین بکنه که به اینم عمل نکرد. یزید و بعد خودش تعیین کرد. چهارمش این بود که معاویه تا تو حکومته به احدی هر جای زمین هست ظلم نکنه. یکی یکی اینا رو معاویه نقض کرد. یک قطعه، یک تیکه از عهدنامه امام حسن مجتبی صلوات الله علیه همین اگر یک کسایی پیدا بشن در آینده تاریخ یا ولو امروز اون چی که تو تاریخ اومده از نقضهای معاویه نسبت به قرآن کریم، نسبت به سنت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، نسبت به ظلم مردم که باید مردم امن باشن در زمانش، امن نبودن، اینا اگه جمع بشه چند جلد کتاب میشه، هموناییش که تو تاریخ اومده و نوشته شد. یکی از سنتهای پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله این بود که در طول حدود 10 سال حکومتشون قدرت در اختیارشون بود یه دونه آدم را نکشتن به حساب این که این با پیغمبر بده یا بد گفته یا چی کرده. یعنی یه کشته سیاسی پیغمبر خدا نداشتن، جزو سنت پیغمبره. وقت معاویه چقدر کشته سیاسی داره؟